سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. من حمیدم و معلمم. 1 سالی میشه که با آرتا ازدواج کردم. شرط ازدواجمون هم این بود که مادرم هم باید با ما زندگی کنه. آرتام قبول کرد. یه روز که روز اول عادت ماهیانم بود و نمیتونستم برم سر کار، زنگ زدم به همکارم که به جای من امروزو بره جام، اما اونم گفت نمیتونه. منم چاره ای نداشتم و مجبور شدم که خودم برم. کارامو کردم و هر طوری بود رفتم. وقتی که مدیرمون حال و روزمو دید، گفت امروز 2-3 ساعتی زودتر برگرد. هر طوری بود اون چند ساعت رو موندم و بنا به قول مدیرمون 2 ساعت زودتر از روزای دیگه به خونه برگشتم. وقتی که به خونه رسیدم خیلی حالم بود و ترجیح دادم که استراحت کنم. مستقیم رفتم سمت اتاق خوابمون. وقتی که دم در اتاق رسیدم صدای مامانم رو میشنیدم که داشت آروم حرف میزد. خوب که گوش کردم شنیدم که مامانم میگه آرتا جون، تو رو خدا با من هماهنگ باش. باورم نمیشد. یعنی این صدای مادرم بود؟ یه آن فکر کردم چون درد دارم شاید توهم زدم. ناخودآگاه دستگیره در رو گرفتم و در رو باز کردم. وای، چی میدیدم؟ آره درسته، مامانم و آرتا تو اتاق بودن و با هم وارد رابطه شده بودن. چند ثانیه‌ای که شوکه نگاهشون کردم دیدم طاقت ندارم تو اون خونه بمونم. انگاری یکی گلومو گرفته بود و راه نفسم قطع شده بود. سریع و بدون هیچ مکسی از اتاق بیرون اومدم و از خونه بیرون زدم. حتی مامانم و آرتا منو ندیدن. 2 ساعتی رو روی نیمکت پارک محلمون نشستم تا سر ساعت هر روز بشه و به خونه برگردم. 2 ساعت که گذشت بلند شدم و آروم آروم به سمت خونه به راه افتادم. وقتی که رسیدم آرتا دیگه خونه نبود و مامانم از حموم اومده بود بیرون. هنوز موهاش خیس بود. سلام کردم و رفتم تو اتاق خوابمون. همونجا خوابیدم. وقتی که بیدار شدم از مامانم پرسیدم مامان، امروز آرتا خونه اومده؟ گفت کی؟ آرتا؟ نه عزیزم، همون صبح زود که تو رفتی اونم رفت سر کار. من هر کاری میکردم نمیتونستم به خودم بقبولونم که اون لحظه چی دیدم و چی شنیدم. اون روز دائم تو فکر بودم تا شب شد و آرتا از سر کار برگشت. ولی خب هیچ حرفی نزدم و اونم حرفی نزد. شاممونو خوردیم و خوابیدیم. صبح روز بعد دائم حواسم تو خونه بود. پیش خودم فکر میکردم که شاید همین الان مامانم و آرتا با هم رابطه دارن. از اون روز به بعد همش تو فکر بودم که دوباره هر طوری شده یه بهونه ای جور کنم و از مدیر بخوام که زودتر به خونه برگردم تا ببینم چه خبره. تا اینکه بعد از چند وقت دوباره یه روز از مدیر اجازه گرفتم و زودتر از هر روز به خونه برگشتم. آروم و بی سر و صدا پله ها رو بالا رفتم و به طبقه دوم که طبقه خودمون بود رسیدم. در واحدمون رو باز کردم و به داخل رفتم. بعدم رفتم سمت اتاق خوابمون که درش بسته بود. گوشم رو چسبوندم به در اتاق که باز صدای مامانم رو شنیدم که آروم قربون صدقه آرتا میرفت. منم پشت در اتاق وایساده بودم و داشتم حرفاشون رو میشنیدم و نمیدونستم باید چی کار کنم. مامانم و آرتا داشتن تو اتاق با هم رابطه برقرار میکردن و من هیچ کاری از دستم بر نمی اومد. فقط یه جور خودم رو راضی میکردم که مامانم جوونه و نیاز به رابطه داره. مجبور شده که آرتا رو انتخاب کنه. حالا اگر میرفت و با یه غریبه رابطه برقرار میکرد خوب بود. اونطور آبروریزیش که خیلی بدتر بود. البته خودم هم میدونستم که دارم حرف بی ربط میزنم. ولی خب من نه جرأت داشتم که بهشون بگم که از رابطهشون با خبرم، نه میتونستم تحمل کنم. عید بود و برادر آرتا آرش اومده بود خونمون و قرار شد همگی با هم بریم شمال. وقتی رسیدیم یه ویلا گرفتیم. هر کسی هم رفت تا سور و سات سفر رو آماده کنه. آرش هم رفت و کلی نوشیدنی جور کرد.
بعدم آرش و آرتا نشستن و تا جایی که جا داشتن نوشیدنی خوردن. منم داشتم تو آشپزخونه غذا آماده می کردم. وقتی که غذام آماده شد اومدم که بهشون بگم غذا آماده شده، ولی دیدم مامانم و آرش و آرتا ستایی وارد رابطه شدن. آرش وقتی که منو دید سریع اومد سمتم و منو بغل کرد و بوسید. اون شب انگاری قرار نبود که شب تموم بشه. من و آرش، مامانم و آرتا هر کدوم تو حال خودمون بودیم و اصلا نفهمیدیم کی از خستگی خوابمون برده بود. فقط صبح که از خواب بلند شدم آرش رو کنار خودم دیدم. مامانم هم کنار آرتا خوابیده بود. واقعا حیرت کرده بودم، چون از اون شب به بعد هفته‌ای چند بار این رابطه اتفاق می افتاد و من و آرش، مامانم و آرتا با هم رابطه داشتیم. 4-5 ماهی از این رابطه میگذشت که یه روز صبح از خواب بیدار شدم و دیدم اصلا حالم خوب نیست. سرگیجه و حالت تهوع امونمو بریده بود. وقتی که به مامانم گفتم، مامانم گفت شاید بارداری، برو یه آزمایش بده. منم رفتم و آزمایش دادم که دیدم مادرم درست حدس زده. من باردار شده بودم. وقتی که به آرتا خبر بارداریمو دادم، آرتا اصلا زیر بار نمی رفت و می گفت این بچه مال من نیست، این بچه مال آرشه، برو خبرش رو به آرش بده. منم رفتم و جریان رو به آرش گفتم. آرش گفت نگران نباش، خودم همه جوره‌ای پشت و پناهتم. این بچم پسر منه، آریان پسر باباشه. خندیدم و گفتم حالا از کجا مطمئنی پسره که اسم روش گذاشتی؟ آرش خندید و گفت اگه بچه منه که پسره. اون روز گذشت و بعد از چند ماه رفتم سونوگرافی که گفتن بچه پسره. مامانم حتی از باردار شدنم هم حسادت میکرد. دلش میخواست که به جای من بود. خلاصه چند ماه بارداریم گذشت و پسرم آریان به دنیا اومد. الان سالها از به دنیا اومدن آریان میگذره و آریان 6 ساله شده، ولی من و آرش هنوز با همیم و مامانم و آرتا با هم. من بعدها فهمیدم که کلاً ازدواج من و آرتا یه بهونه بوده که مامانم و آرتا به هم نزدیک بشن. یعنی من یه واسطه بودم برای رسیدن مامانم و آرتا. من و آرش بعد از به دنیا اومدن آریان تصمیم گرفتیم که یه همبازی براش بیاریم و دوباره باردار شدم. دخترم به دنیا اومد که الان 1 ساله شده. من زندگی خودم رو با آرش دارم و خیلی به هم وابسته شدیم، ولی خب هیچ وقت نتونستم که قبول کنم که چرا آرتا و مامانم به من ترجیح داد. مامانم چطور تونست قبول کنه که حبوی دختر خودش بشه؟ اما خب کاریه که شده، چه من باور کنم و چه باور نکنم. اتفاقی بود که افتاده، چون نه من میتونستم به کسی حرفی بزنم و نه کسی میتونست برام کاری کنه. فقط آبروم میرفت. حالا که فکر میکنم دلم حسابی شکسته. من از کسی ضربه خوردم که باید پشت و پناه هم میبود و برعکس اینطور ضربه به هم زد. دوستان عزیز، هیچ وقت به هیچ کس، حتی نزدیکترین فرد زندگیتون اطمینان نداشته باشید و هیچ وقت زن یا شوهرتون رو با نزدیکترین کسای نزدیکتون تنها نذارید، چه محرم چه نامحرم، چون این حسیه که عقل و درک نداره و بد و خوب سرش نمیشه. من سرگذشت خودم رو براتون تعریف کردم که شاید یک نفر از سرگذشت من عبرت بگیره. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خداوند می سپارم.